قبلی نحوه نصب ابزارهای مورد نیازمون و ریستور یا بازگردانی داده رو با همدیگه انجام دادیم. توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ دستورات سلکت و ور که میخوایم از اونا توی کوئری ها استفاده کنیم. به کدهای مورد استفاده توی SQL کوئری میگن که به معنی فراخوانی هستش. ما اول میریم سراغ دستور سلکت. برای اینکه کوئریمون رو بنویسیم و اجرا کنیم نیازه که اینجا روی دکمه نیو کوئری کلیک کنیم. همونی که کلیک میکنید این پنجره براتون باز میشه. تو ویدیو قبلی گفتیم که دیتابیسمون رو تو این قسمت آبجکت اکسپلورر میتونیم ببینیم. اگه روی این علامت به علاوه کلیک کنیم به قسمت تیبلز لیست جدولامون رو میتونیم مشاهده کنیم. ساختار دستور سلکت به این صورته که ما مینویسیم select star from اسم اسکیمامون که اینجا مثلا sales LP دات اسم یکی از جدولا مثلا من پروداکت رو انتخاب میکنم. قبل از اینکه کد رو اجرا یا اکزیکیوت کنید مطمئن باشید که توی این قسمت دیتابیستون رو انتخاب کرده باشید. روی اکزیکیوت کلیک میکنم. این قسمت پایین تو بخش ریزالت بر اساس دستوری که اینجا نوشتیم لیست اطلاعات ثبت شده توی دیتابیستون رو میتونید مشاهده کنید که توی این قسمت پایین هم تعداد ردیف ها رو بهمون نشون میده. توی این دستور این علامت ستاره یا استار به معنی آل یا همه هستش. زمانی که شما اینجا ستاره مینویسید توی ریزالتتون کلیه ستون ها رو بهتون نشون میده. و اگه فقط یه سری رو بخواید بهتون نشون بده اینجا توی قسمت آبجکت اکسپلورر کنار جدول اگه روی علامت به علاوه کلیک کنید به قسمت کالمز اینجا لیست ستونا رو میتونید مشاهده کنید. من فقط نیم رو میخوام. اینجا هم حدس میزنه که میتونید انتخابش کنید و مثلا رنگ یا کالرش رو میخوام و سایزش رو میخوام. اسم این ستونا رو باید با علامت ویرگول از همدیگه جدا کنید. اگه الان این دستور رو اجرا کنم میبینید که فقط ستونی که اینجا مشخص کردم رو نشون میده و بقیه ستونها رو به من نشون نمیده. همچنین شما اگه تو قسمت ریزالت بخواید این اسم سرستونا رو عوض کنید و بر اساس نیازتون براش اسم بذارید میتونید اینجا بیاید در ادامه اسم هر ستون از عبارت از توی کروشه مثلا من بنویسم اسم، اینجا بنویسم رنگ و توی این قسمت هم سایز به صورت فارسی. الان اگه من دستور رو اجرا کنم میبینید که اینجا اسم سرستون ها بر اساس چیزی که اینجا تعریف کردم تغییر کرد، شد اسم، رنگ و سایز. من اینو دوباره به حالت استار یا آل برمیگردونم. لیست رو دوباره میتونم ببینم. من میام کد رو به حالتی تغییر میدم که فقط رنگ رو به من نشون بده. میبینیم که اینجا توی مقادیرمون تکرار وجود داره. مثلا 2 تا رد اینجا هست، 2 تا وایت هست، چند تا مولتی هست. اگه بخواید از هر مقدار فقط یه بار نشون داده بشه میایید از عبارت دیستینکت استفاده میکنید. من میام اینجا قبل از اسم ستون عبارت دیستینکت رو مینویسم. توی حالتی که از دیستینکت استفاده نکردیم دیدیم که 295 ردیف رو داشتیم. حالا اگه با دیستینکت رو اجرا کنیم میبینید که نتیجه فقط 10 ستون داره که از تکرار صرف نظر میشه. برای استفاده از دیستینکت هم حتما نباید فقط از یه ستون استفاده کنید، چون یه مقدار دیتابیس کوچیکه و احتمال اینکه تکرار توش باشه کمه و خواستم واضح توضیح بدم اومدم فقط یه ستون رو انتخاب کردم. مثلا میام از ستونهای کالر و سایز استفاده میکنم، کد رو اجرا میکنم. میبینید که توی حالتی که از دیستینکت استفاده میکنیم 68 ردیف رو به ما نشون میده که از تکرارها صرف نظر کرده. اینم در نظر داشته باشید که اینجا تاشون باید تکرار بشن، یعنی رنگ بلک با سایز 38 فقط یه دونه به ما نشون میده. اگه تکراری توشون باشه حذفشون میکنه. ولی اگه از دیستینکت استفاده نکنیم
میبینیم که 295 ردیف رو توی جدول داریم. اینجا با علامت استار هم میتونیم از دیستینکت استفاده کنیم، ولی من فکر نکنم توی این دیتابیس تستی که دارم مشابهی توی همه ستون ها داشته باشیم. حالت دیستینکت 295 تاست. اگه این عبارت هم حذف کنیم دوباره همون 295 تا رو بهمون نشون میده. شما زمانی که توی این حالت میاید روی دکمه اکزیکیوت کلیک میکنید یا دکمه F5 روی کیبورد رو میزنید، یه کدهایی که توی این قسمت نوشته شده رو اجرا میکنه. من یه دونه دستور دیگه هم مینویسم، مثلا select all from sales lt address. اگه این رو اجرا کنم میبینید که ریزالت به دو بخش تقسیم شد. قسمت بالا مربوط به کد اوله و قسمت پایین مربوط به این کد دوم. حالا اگه شما بخواید فقط از کد اول استفاده کنید، کافیه که متنش رو سلکت کنید، روی دکمه اکزیکیوت کلیک کنید، میبینید که فقط کد رو اجرا میکنه. یا اگه من دستور رو انتخاب کنم، روی اکزیکیوت کلیک کنم، فقط این سلکتی که برای آدرس بود رو بهم نشون میده. برای کامنت نوشتن توی SQL، اگه کامنت یا توضیحاتتون فقط یه خط بود، میتونید از 2 تا خط تیره پشت توضیحاتتون استفاده کنید. من الان 2 تا خط تیره اینجا گذاشتم. دستور رو هم که انتخاب نکردم، اکزیکیوت رو که بزنم میبینید که فقط این اجرا میشه. اگه کامنتی که میخواید بنویسید چند خط بود، میتونید از علامت اسلش استار استفاده کنید. در ابتداش باید یه اسلش استار بذارید، در انتها هم یه استار اسلش. هر متن رو تو این قسمت بنویسید به عنوان کامنت در نظر میگیره، اجرا نمیکنه. شما میتونید از این قسمت کامنت برای توضیحات استفاده کنید. اگه دوباره من روی اکزیکیوت کلیک کنم، میبینید که فقط قسمت رو برام اجرا میکنه. عبارت بعدی که میخوایم توی SQL یاد بگیریم عبارت ور هستش که برای فیلتر کردن ریزالت یا نتیجه کدمون ازش استفاده میکنیم. برای این کار بعد از اسم جدول عبارت ور رو می نویسیم. الان مثلا من میخوام ردیفایی رو بهم نشون بده، کشورشون کانادا هستش. برای این کار می نویسم ور، اسم ستون رو باید بنویسم country region مساویه با، اگه مقدارتون توی ستون متن باشه باید اون عبارت رو توی تا کوتیشن بنویسید. مثلا من اینجا می نویسم کانادا و کد رو اجرا می کنم. می بینید که اینجا فقط نتایجی رو به من نشون میده که کشورشون کانادا هستش. اگه یادتون باشه گفتیم که میتونیم یه قسمتی از کد رو انتخاب یا سلکت کنیم و اکزیکیوت بزنیم که فقط این قسمت اجرا بشه. من الان بدون فیلتر میخوام اجراش کنم. میبینید که 450 ستون توی این جدول قرار داره. اگه با فیلتر بخوام نتیجه رو ببینم، میبینیم که شامل 115 ردیف هستش. همونطور که گفتم، اگه عبارتی که میخواید باهاش فیلتر انجام بدید متن باشه، باید داخل 2 تا کوتیشن قرار بگیره. اگه که عدد باشه نیازی به کوتیشن نیست. مثلا من اینجا میخوام آدرس آیدی رو پیدا کنم، برابر 32 هستش. اینجا دیگه نیازی به کوتیشن نیستش، اون مقدارش عدده. میبینید که نتیجه رو به من نشون میده و هیچ خطایی رو نداره. توی این قسمت میخوایم بیایم ببینیم که به جای مساوی از چه علامت هایی میتونیم استفاده کنیم. من میام اینجا از جدول سیلز اوردر دیتیل استفاده میکنم که از عبارت ور باید استفاده کنیم. اگه بدون فیلتر من کوئری رو اجرا کنم، میبینید که 542 ردیف رو شامل میشه. حالا من میخوام نتایجی رو به من نشون بده اوردر کیو پی وای کوچکتر از 3 باشه. اگه من کوئری رو اجرا کنم، میبینید که مقدارش به 231 کاهش پیدا کرد. کوئری رو تغییر میدم، میخوام از علامت بزرگتر استفاده کنم. میگم بزرگتر از 3 باشه. کوئری رو اجرا میکنم، تعداد ستونها به 220 تا تغییر کرد. میتونم از بزرگتر مساوی استفاده کنم، تعداد ستونها به 311 تا تغییر کرد. میتونم از کوچکتر مساوی استفاده کنم، تعداد ستونها به 322 تا تغییر پیدا کرد. اگه همه موارد به جز اونایی که مساوی 3 هستن رو بخوام نشون بده، میام از این علامت استفاده میکنم که تعداد ردیفاش 451 هستن.
اگه بخوام نتایجی رو بهم نشون بده توی بازه مثلا 2 تا 5 هستن، میام از عبارت بیتوین و اند استفاده میکنم و به این ترتیب نوشته میشن که اگه اجراش کنم میتونید نتیجهش رو ببینید و شامل 300 ردیف هستن. فقط اینجا اینم در نظر داشته باشین که توی بازه 2 تا 5 و مساوی 2 تا 5 هستن. مثلا این قسمت رو اگه ببینید عبارتش 2، اینجا عبارت 5 رو داره و بازه بینشون رو نشون میده. تو دیگه عبارت داریم به اسم لایک و این که اینو توی ویدیوهای بعدی و جلوتر چک میکنیم که به چه صورت میتونیم ازش استفاده کنیم و کاربردشون چی هستش. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردین. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و برای دوستانتون ارسال و شیر کنید. همچنین با زدن دکمه سابسکرایب و علامت زنگوله از جدیدترین ویدیوها باخبر بشین.